شد؟ منو صدا میزدی؟ خب خودم هم از یه خواب عمیق پریدم، ولی مهم نیست. ولی اینقدر یهویی نبود. قبلا نمیخواستم برم. خب چی شد؟ الان میخوام برم. کجا رفته آیسان؟ هنوبندون دوستش بود، رفته اونجا. اگه کسی صدا تو بشنوه و بیاد من و تو رو با هم اینجا ببینه با خودش چی میگه؟ یکم فکر کن دختر. تو متوجه نیستی عارف؟ تو متوجه نیستی. लुट जाना इश्क है, दिल को लगा के लुट जाना इश्क है। इश्क में वफा का पैमाना इश्क है, यार की गली में मर जाना इश्क है, पल में बना दे जो दीवाना इश्क है। यार की गली में मर जाना इश्क है, पल में बना दे जो दीवाना इश्क है। दिल को लगा के लुट जाना इश्क है, दिल को लगा के लुट जाना इश्क है। इश्क में वफा का पैमाना इश्क है, यार की गली में मर जाना इश्क है, पल में बना दे जो दीवाना इश्क है। यार की गली में मर जाना इश्क है, पल में बना दे जो दीवाना इश्क है। इश्क बस इश्क है, कोई भी नहीं शर्ते वफा। इश्क बस इश्क है, कोई भी नहीं शर्ते वफा। एक दीवानगी रग रग में जुनू जलता हुआ, दिल बुझे या के जले, कोई मिले या ना मिले, फैसला आप ही करता है कह इश्क खुदा। समझो नहीं के अफसाना इश्क है, जान को यही तो नजराना इश्क है। यार की गली में मर जाना इश्क है, पल में बना दे जो दीवाना इश्क है। यार की गली में मर जाना इश्क है, पल में बना दे जो दीवाना इश्क है। जिंदगी क्या थी कि जीने की तरह जी न सके। जिंदगी क्या थी कि जीने की तरह जी न सके। गम के झोंके थे जो सांसों की जगह चलते रहे, साथ रह के भी जलाती है जुदाई ऐसे, जैसे दीवाना कोई इश्क की आतिश में जले। बस में ना हो जो कर जाना इश्क है, बस में ना हो जो कर जाना इश्क है। जाके उधर से लौट आना इश्क है, यार की गली में मर जाना इश्क है, पल में बना दे
شروین دیرت شد، منو صدا میزدی. خب خودمم از یه خواب عمیق پریدم. ولی مهم نیست. واسه یه جلسه دارم میرم اسلام آباد. 3-4 تا کار دیگه هم دارم. یکم طول میکشه. ولی اینقدر یهویی؟ یهویی نبود. قبلا نمیخواستم برم. خب چی شد؟ الان میخوام برم. میترسم اینجا بمونم یه اتفاق بدی بیفته. منظورت چیه؟ بذار خودم اول معنیشو بفهمم، بعد برای تو هم توضیح میدم. من رفتم. حداقل صبونتو بخور. نگران من نباش. خداحافظ. سلام. سلامتو برای خودت نگهدار. یعنی چی سلامتو برای خودت نگهدار؟ امروز حنا بندونته، بعد داری برای خودت ول میچرخی؟ عمه بهش بگی خوشم نمیاد با هم حرف بزنه. ببین دعوای خودتونه، خودتونم حلش کنین. مگه چی کار کردم؟ از همین لجم میگیره که هیچ کاری نکردی. تو جای برادرمی. برادرها 1000 تا کار برای خواهرشون میکنن، ولی تو حتی از من نپرسیدی شیما جان کاری داری برات انجام بدم یا نه؟ عارف رفتارت اصلا درست نیست پسرم. مزدایی پرسیدم. آهان یادم رفت از تو بپرسم. باشه بگو چه کاری از من برمیاد؟ هیچ کاری ازت بر نمیاد. خیلی خوب ببخشید. ببین من حواسم نبود. بعدش هم اصلا چرا اینقدر منتظر موندی که من خودم بهت بگم؟ حق داری که هر کاری که میخوای رو بهم بگی. عجب، این فیلم ها رو بهتره برای خودت بازی کنی. بهتره شما دوتا به جنگ و دعواتون ادامه بدین تا من برم براتون آب میوه بگیرم بیام. عمه خیلی هم گشنمه، خواهشن یه چیزی بیارید بدید بخورم. باشه الان میرم میارم. چه خبرته دختر؟ انگار نه انگار مجلسش، اینقدر نخور. به تو چه، سرت به کار خودت باش. اگه یه مراسم جا بندازی من میتونم و تو بهت گفته باشم ها. باشه حتما میام. میشه یه چیزی بخوام؟ لطفاً لطفاً. نه خیر. لطفاً دیگه. باشه بگو چیه؟ باشه ببین تو آیسون دختری مثل تو زندگیم، توی این خونم دیگه هیچ جایی نداره. شروین از اینجا برو. जिंदगी क्या थी कि जीने की तरह जी ना सके, जिंदगी क्या थी कि जीने की तरह जी ना सके,
गम के झोंके थे जो सांसों की जगह चलते रहे, साथ रह के भी जलाती है जुदाई ऐसे, जैसे दीवाना कोई इश्क की आतिश में जले। बस में ना हो जो कर जाना इश्क है। ای بابا، اینجا نشستی؟ بیا برات چای آوردم. بیا زحمت کشیدی. شده؟ ممنون. من خیلی گیجم، نمیدونم چی کار کردم. وای، عجب چای خوشمزه‌ای درست کردی. ممنونم. نیروانا، تو که میخواستی بری عروسی دوستت، ها؟ چی شد؟ هنوز که حاضر نشدی؟ خاله جان، فردا باید برم، ولی فکر نکنم با این شرایط بتونم برم. چرا نمیتونی بری؟ عروسی دوست صمیمیت از دست دلخور میشه ها؟ چطوری برم خاله جان؟ رضا هم نیست. راستش به نیلو هم گفتم، اونم میگه اصلا نمیتونه بیاد چون امتحان داره و باید بخونه. تنها برم هم که حوصله‌ام سر میره. خب یه کاری بکن، آیسانو با خودت ببر ها؟ شروینم که 2 روزی رفته اسلام آباد، اینم که تنهاست دیگه. خوبه؟ دل آیسانم باز میشه. آره. خب اصلا به فکرم نرسیده بود. میتونی با هم بیای؟ آخه من برم چی کار کنم؟ این چه حرفیه؟ با من میای دیگه. دوستم انقدر خوبه که زود باهاش صمیمی میشه آیسان. واقعا؟ آره، خواهشن دیگه نیار، وگرنه یه عمر حسرت اینو میخورم که نتونستم عروسی بهترین دوستم باشم. خواهش میکنم بیا. باشه باهات میام. یه لحظه برم از شروین بپرسم ببینم رسیده یا نه. الو؟ خوبه شروین جوابشو نده. خاله جان، فردا حال اصلی رو میبریم. کجایی شروین؟ از کی دارم زنگ میزنم جواب نمیدی؟ شروین پیام صوتیمم شنیدی ولی جواب ندادی. چی شده؟ سلام علیکم. میدونستم حتما میای. این آیسانه. آیسان، اینم شیماست، بهترین دوستم که در موردش بهت گفته بودم. آیسانو که دیدم شناختم. از بس در موردش بهم گفته نیروانا خیلی لطف داره. خیلی خوش اومدی. بشین دیگه. باشه. بشین. بفرمایید. بشین دیگه. بیا بشین. بفرما. شیرینی بفرمایید. خب عالی شد. آیسان نوبتته. خیلی مبارک باشه. ممنون عزیزم. میخواین یه عکس ازتون بگیرم؟
غذا میخوری؟ چیزی میخوای؟ سلام علیکم. علیکم السلام شروین جان. تو که قرار بود فردا بیای، چی شد امروز اومدی؟ بله کارم زودتر تموم شد، دیگه زودتر اومدم. اوه خب به من میگفتی، نمیذاشتم آیسان بره. کجا رفته آیسان؟ هنوبندون دوستش بود، رفته اونجا. میخواست تنها بره، من نیروانا رو باهاش فرستادم. باشه حالا عیبی نداره، یه کم دیگه راننده میره دنبالش میارتش. برو لباساتو عوض کن، استراحت کن، برات چای میفرستم. خسته ای؟ باشه الان چای میفرستم. آیسان چرا اینجا وایسادی؟ همینطوری وایستادم. خسته شدم، میشه بریم خونه؟ آره منم میخواستم بگم بریم. ببخشید آیسان، واقعا شرمندم، خیلی شرمنده شدم. همه که لباست کثیف شده. نه عیبی نداره، میریم خونه تمیزش آیسان اگه خوشه راحت پاک نمیشه. نیروانا خونه تمیزش میکنم. به حرف من گوش بده، اگه بری خونه خوشه دیگه تمیز نمیشه. اشکال نداره، بهت میگم بیا. کجا بریم؟ بیا بیا دیگه، بدو از این طرف. نیروانا بریم خونه عوضش میکنم. عزیزم اشکالی نداره، اگه کثیفی بهش بمونه همه لباست خراب میشه. بیا برو تمیزش کن. ممنون. آیسان این در خرابه. چی شده؟ چه کاری بود کردی؟ شروین راننده نیومد؟ نه من خودم اومدم. آیسان کجاست؟ آب میوه رو لباسش، رفت داخل تمیزش کنه، حلال میاد. میدونی کجاست؟ آره بیا. در خرابه، از بیرون باز میشه. من کلی سعی کردم باز نشد. چی؟ نیروانا آروم آیسان لطفاً. اگه کسی بشنوه با خودش چی فکر میکنه؟ یکم فکر کن. چی میگی؟ نیروانا درو باز کن. وایسان آروم سعی کن حرف منو بفهمی. اگه کسی صدا تو بشنوه و بیاد منو تو رو با هم اینجا ببینه با خودش چی میگه؟ یکم فکر کن دختر.
تو متوجه نیستی آرز. تو متوجه نیستی. ببین آروم باش. اینطوری که داری سر و صدا میکنی اون بیرون فکر میکنن دارم اذیتت میکنم. میفهمی؟ چرا فقط به خودت فکر میکنی؟ به منم فکر کن. هیچ کاری باهات ندارم. یکم صبر کن. الان یکی میاد و درو برامون باز میکنه. دختر آروم باش لطفاً. شروین ببین اونطور که تو فکر میکنی نیست اصلا. آیسان هیچ تقصیری نداره. در قفل شده بود. پسر من چشه؟ چیش کمه که همچین گدی رو بالا آوردی؟ آبرومونو با خواهی یکی کردی دختر جان. حالا اینجا چی کار داری؟ دختر سطح پایین و داغونی مثل تو لیاقت نداره که عضوی از خانوادمون بشه. این پسر ساده من بود که از روی زمین بلندت کرد و گذاشتش روی سرش. خدا رو 1000 بار شکر که چهره واقعی تو خیلی زود شناخت. از اینجا برو گم شو و یه جای دیگه برای آبروریزی پیدا کن. اون روز تو پاساژ اون پسره با آیسان بود. وایساده بودن با هم حرف میزدن. وقتی رفتم پیششون گفتم این کیه؟ گفت یه دیوونه است. حرفم عوض کرد. من که داستان رو نفهمیدم. به خاطر همچین دختری هممونو ول کردی و دل هممونو شکوندی.
بعدین این دختره با این کار زشتش نمیذاره از شرم سرمو بالا بگیرم. حالا من چطوری جواب حرف مردمو بدم که عروس من تو اتاق بسته با عاشق قدیمیش چی کار داشته میکرده؟ از اینجا برو گم شو برو یه جای دیگه آبروریزی کن. من فقط با شروین حرف میزنم. شروین یه بار ببین چی میگم. شروین حرفی باهات ندارم. شروین اصلا اینجوری نبوده. اسم منو دیگه به زبونت نیار. به عشقم آسیب میزنی. چیزی که دیدی اصلا حقیقت نداره شروین. اینا خودشون منو برده بودن اونجا. خود این تو اتاق بلم کرد. به خدا من نمیدونستم عارف چطوری اومد اونجا. نیروانا تو جواب بده، یه چیزی بگو. بس وقتی همه چی رو با چشم خودم دیدم دیگه لازم نیست از کسی چیزی بپرسم. خودم اونجا وایساده بودم. چیزی رو که با چشمات دیدی حقیقت نداره. آخه چطوری حالیت کنم؟ آیسون دختری مثل تو زندگیم، توی این خونم دیگه هیچ جایی نداره. شروین از اینجا برو. जिंदगी क्या थी कि जीने की तरह जी न सके, जिंदगी क्या थी कि जीने की तरह जी न सके। गम के झोंके थे जो सांसों की जगह चलते रहे, साथ रह के भी जलाती है जुदाई ऐसे जैसे दीवाना कोई इश्क की आतिश में जले। बस में ना हो जो कर जाना इश्क है, बस में ना हो जो कर जाना इश्क है। जाके उधर से लौट आना इश्क है, यार की गली में मर जाना इश्क है। पल में बना दे जो दीवाना इश्क है, यार की गली में मर जाना इश्क है। पल में बना दे जो दीवाना इश्क है, यार की गली में मर जाना इश्क है। पल में बना दे जो दीवाना इश्क है, यार की गली में मर जाना इश्क है। पल में बना दे जो दीवाना इश्क है। दिल को लगा के लुट जाना इश्क है, दिल को लगा के लुट जाना इश्क है। इश्क में वफा का पैमाना इश्क है, यार की गली में मर जाना इश्क है। पल में बना दे जो दीवाना इश्क है, यार की गली में मर जाना इश्क है। पल में बना दे जो दीवाना इश्क है। दिल को लगा के लुट जाना इश्क है, दिल को लगा के लुट जाना इश्क है। इश्क में वफा का पैमाना इश्क है, यार की गली में मर जाना इश्क है। पल में बना दे जो दीवाना इश्क है, यार की गली में मर जाना इश्क है। पल में बना दे जो दीवाना इश्क है। इश्क है, ये इश्क है, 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 इश्क है, ये इश्क है। ملاقات بعدی تو حنا-بندون دختر داییمه. آیسان حتما میاد اونجا. اگه باورت نمیشه بیا با چشمای خودت ببین. ولی حیف که تو نمیتونی بیای، چون باید بری اسلام آباد. جلسه خیلی مهمی داری مگه نه؟ اصلا ازم هم نپرس که چطوری از جلسات خبردار شدم رفیق.
این طلاهای عروسیته، با کلی ذوق و شوق واسط خریده بودم، ولی وقتی مال من نشدی دیگه اینا به چه درد من میخورن؟ حال تو خوبه شروین؟ الان اصلا نیازی به این دلسوزی ها ندارم. از اینجا برو، تنهام بذار. اگه از این قسمت خوشتون اومد برای دوستاتون هم بفرستید.